سلام خدمت بینندگان عزیز کانال پرشین هندیمن. برنامه امروز یک برنامه آزمایشی در مورد CNC چوب هست. لطفاً برنامه رو ببینید. اگر دوست داشتید داخل کامنت بفرمایید تا من یک برنامه جذاب و همراه توضیحات از 0 تا 100 در مورد CNC چوب و MDF برای شما عزیزان تهیه بکنم. پس حتما برنامه امروز رو ببینید و نظرتون رو در مورد CNC چوب بفرمایید.